سلام من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما و خیلی خوشحالم که این هفته حداقل تا لحظه ضبط این قسمت برنامه نه ساختمونی ریخته، نه اتوبوسی چپ کرده، نه قطاری از ریل خارج شده، نه کسی رو اعدام کردن، نه به سر و پای کسی شلیک کردن و خلاصه خبرها اکثرا همون همیشگی بوده، یعنی ترکیبی از دزدی و مالکشی و دروغ و گندگوزی و توقیف و بگیر. بازداشت 10 نفر از برگزار کنندگان تجمع دهه 90های شیراز. چقدر لجشون در اومده، چقدر تجمع این دهه 90ها به یک یوم البلاغ تبدیل شد. بله، لشکرکشی کردن، با افتخار و بلند میگیم لشکرکشی کردن. لشکر دهه 90های شیراز که به زیباترین شکل به جای سلام فرمانده یک صدا فریاد زدن زر نزن بشیر حسینی. گزارش از شیراز حاکیه که تعداد زیادی از کافه ها در این شهر به دستور پلیس تعطیل شدن و علت اون هم عدم رعایت حجاب اسلامی اجباری توسط مشتریان اونا بودن. خب به سلامتی فکر کنم دیگه از این بعد مردم نه فقط واسه واکسن زدن و دیسکو رفتن و عرق خوردن که واسه یه کافه رفتن و اسپرسو خوردن هم مجبور باشن برن ترکیه و ارمنستان. واسه ماچ و بوس هم که فقط باید رفت فقانسه. نوید محمدزاده و فرشته حسینی به خاطر بوسه در جشنواره کن ممنوع کار شدند. به لیست کامل شد. پس الان به هنرمندای ممنوع صدا و ممنوع تصویر و ممنوع فعالیت و ممنوع قلم هنرمندای ممنوع ماچ هم اضافه شدن. فقط یک کاش این پرپکان هم سری بعد اگه رفت روسیه یه لبی چیزی از پوتین بگیره بلکه ممنوع تصویر شه راحت شی مدرسش. گفتگوی تلویزیونی رئیس جمهور با مردم تا ساعتی دیگر. آقای رئیسی امشب بعد از خبر 21 سیما از طریق شبکه 1 با مردم به صورت زنده صحبت میکنه. بله، به صورت کاملا زنده. دروغ هم نمیگن، چون منظورشون احتمالاً از زنده اینه که پرپکان موقع گفتگو زنده است و نفس میکشه، وگرنه به اون پنجره نورانی پشت سرش بیشتر میخوره که ساعت 9 صبح باشه نه 9 شب. گفت شنیدن کی بابت مانند دیدن. وقتی انسان میره تو مردم با مردم ارتباط برقرار میکنه. باریکلا. تو کلاس ششم دبستان ضرب المثل هم یاد میدن؟ پس ای کاش به جای شنیدن کی بابت مانند دیدن معلمشون در مورد نقاشی دیشب درازه و بزک نمیر بهار میاد کنبوزه با خیار میاد هم یه توضیحاتی میداد، چون واسه تشریح شرایط فعلی این ضرب المثل بیشتر کاربرد دارن. دولت این اقدامات رو کرد، نتیجهش این شد که ما در سه ماهه آخر 1400 شما میبینید که این سیر صعودی تورمی ما سیر نزولی پیدا کرد. بعد به گیرنده هاتون دست نزنید. فقط خواستم بگم پرپکان جان رو اذیت نکنید. شاید بیناییش مشکل داره و دنیا رو این شکلی میبینه، چون تنها حالتی که ممکنه یه نفر نمودار تورم واسش نزولی شده باشه اینه که توی همچین وضعیتی زندگی کنه. اون چه از تورم به خاطر اجرای این توزیع عادلانه یارانه ها ایجاد میشه، این ظرف مدتی در واقع آثارش از بین خواهد رفت. نه جانم، اینجوری نیست. اونی که وقتی ولش کنی بعد از این مدتی خود به خود آثارش از بین بره گوزه، نه اقتصاد. وقتی انسان میره تو مردم با مردم ارتباط برقرار میکنه، احساسش اینه که مسائل دقیق تر، حسی تر به مردم کاملا حس ایجاد میکنه. حس ایجاد میکنه؟ چه حسی؟ حس شدن لابد. والا تا اونجایی که خودت گفته بودی و ما یادمونه قرار بود امت در حال شدن باشن، اما الان فقط این مسئولین عزیز هستن که دارن میشن ها. پیشرفت این مال قبل از قضیه اوکراینه. قیمت ها افزایش پیدا کرد در جهان، تورم جهانی به نحوی شد که خب خیلی از کشورهای اروپایی، خیلی از کشورهای دنیا امروز تورمی رو دارن تجربه میکنن که هرگز تجربه نکردن. یعنی خود زلنسکی رئیس جمهور اوکراین اینقدر در مورد اوکراین حرف نزده که تا حالا اینا زدن.
البته خدایین به خاطر اینه که ما واقعا یه شباهت‌هایی با کشور اوکراین داریم. مثلا اونجا یه کمدین هست که به مرور زمان تبدیل به رئیس جمهور شده. توی مملکت ما یه رئیس جمهور هست که به مرور زمان تبدیل به کمدین شده. دلایل دیگری هم داره مثل جنگ اوکراین و آن چیزی که الان بهش اشاره کردیم. تورم الان تورم جهانی است. بله جهانیه. حالا تو خودرو ساختن و ورزشگاه رفتن و آزادی داشتن و واکسن زدن و خلاصه هر چیز به درد بخوری که روی کره زمین هست برخلاف استانداردهای بین‌المللی عمل کردن تا به تورم رسیدن شدن تابع نظم جهانی. حالا اون البته دو تا مشکل دارن، هم مشکل سوخت دارن که به حمدالله ما مشکل سوخت نداریم. قیمت سوخت نه در ایران تغییر کرده و ما نه برنامه‌ای داریم برای تغییرش. اوه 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 کاش میگفت واسه گرون کردن سوخت برنامه داریم. کاش میگفت طرح داریم که بنزین گرون بشه. چون اینا فقط در مورد چیزایی که براش برنامه ریزی کردن هیچ غلطی نمیکنن. ما کشور رو در وضعیتی تحویل گرفتیم که ما تورم 60% ماهانه رو داشتیم. واقعا چه امانتدار خوبیه این ابی جان. یه چیزی رو تحویلش بدن نه تنها چیزی ازش کم نمیکنه بلکه یه چیزی هم میذاره روش و تحویل نفر بعدی میده. آفرین واقعا. یعنی هیچ کاری ما اقدامی نمیکردیم. این وضعیت ادامه پیدا میکرد ما شاهد یه تورم بسیاری در جامعه بودیم. ای بابا تو کار کردن با هم هماهنگ نیستید. حداقل چاخان کردنتون رو با هم هماهنگ کنید. حالا من یه چیز جالب‌تر بهتون میگم برای مردم هم احتمالاً خیلی جذابه. اگر دولت آینده هیچ اقدامی انجام نده سال بعد تورم حتما 10-15% پایین‌تر از امسال خواهد بود. وای چه جالب و جذاب. بفرما وزیر اقتصاد مملکت میگه هیچ کاری نمی‌کردیم تورم 15% کم میشد. دیگه شما ببین چیکار کردن که تازه 40-50% هم رفته بالا. این بهترین جوابه به اونایی که میگن اگه اینا برن کی بیاد جاشون. هویج هم بیاد بهتره دیگه. حالا هویج شاید کار کردن بلد نباشه ولی حداقل کار نکردن و که بلده. باید هر گرانی همراه با دلیل خودش باشه. دلیل خودش رو که داره هم میدونن چیه. منتها دلیلش یکم قدیمیه. برمیگرده به یه چیزی حدود 40 خورده ای سال قبل. ببینید یکی از فواید این کاری که انجام شده در راستای ریشه‌کنی فقر مطلقه. هنوز هست مگه این فقر مطلق؟ شب عید مگه دستور ندادن ریشه‌کن شه؟ متاسفانه این فقر مطلق انسان نیست که بشه 3 سود گرفت اعدامش کرد. یکم ریشه‌کن کردنش سخته. با این کاری که شد در رابطه با توزیع عادلانه یارانه ها حتما یک گامی است در جهت بهبود فاصله طبقاتی در کشور و ضریب جینی. انصافا تو این ضریب جینی خیلی خوب عمل کردن. وقتی دیدن نمیتونن طبقات پایین جامعه رو برسونن به طبقات بالا دارن یه کاری میکنن طبقات بالا بیاد پایین. الان اون وسط مسطا دیگه هیچکی نیست. یه 2 تا جراحی اقتصادی دیگه بکنن کل 85 میلیون میرسن به زیر زمین. و اما نسبت به مالیات بر خانه‌های خالی خب این هم باید سامانه در واقع مربوطه نسبت به املاک و اسکان فعال میشد که متاسفانه با یک تأخیر مواجه شد. بابا مگه شماها دنبال افزایش جمعیت نیستین؟ خب واسه خونه خالی باید طرح تشویقی در نظر بگیرین نه مالیات. پس ملت این همه زیپی که وارد کردید کجا بکشن پایین؟ قطعه‌ای ساده اما بسیار کاربردی. زیپ محصولی که واردات آن سالانه حدود 5 میلیون دلار آب می‌خورد. این یه قلم کاربردی رو من مطمئنم که دولت واسه مصرف شخصی خودش وارد کرده. به هر حال برای آبیاری اون همه تپه مجبورن در طول روز 100 بار این زیپ لعنتی رو بالا پایین کنن. خب خراب میشه دیگه. ونزوئلایی شدن به همین راحتی‌ها که نیست. نقطه تمایز چاوز با بقیه رهبران چپ در امریکا لاتین چی بوده؟ مامانش؟ اولا بسیار فرد مؤمن و مخلصی بود. شانس آوردیم طرف مرد وگرنه این دفعه میومد ایران هیچ بعید نبود به عنوان حجت الاسلام و المسلمین هوگولا چاوزی دعوتش کنن برنامه سمت خدا به یاد بشونه جلو نجم الدین شریعتی از خاطرات تحصیلش در نجف بگه. انقلابی بود. انقلابی بود. دیگه چاوز مگه چیش از کریس رونالدو کمتره؟ اون وقتی همچین فوتبالیست ارزشمداریه که نماز شبش ترک نمیشه. چاوز دیگه کم کم یه کارت بسیج فعال داره. تلویزیون دیگه کنتور که نمیندازه. آقای چاوز این اواخر به شدت مذهبی شده بود و حتی توی کاخ خودش یک کلیسای کوچیکی درست کرده بود و دعا و نیایش و اینها میکرد. تازه میگن مرحوم بعد از مرگش اومده به خواب داداشش
در حالی که یه لباس سفید تنش بوده و داشته توی باغ سرسبز قدم میزده گفته نگران من نباشید، من جام خوبه، نگران ننمون باشید که محمودی بدجور تیز کرده واسش. چاوز کمونیست نبود. چاوز یک سبکی رو به اصطلاح مطرح کرد که یک سبک نانوشته بود تحت عنوان سوسیالیسم بولیواری. بله، ایشون سبکش یه سبک ترکیبی نانوشته بوده. برنامه‌ش هم اینجوری بوده که روزای زوج محمود و چفیه و دعا، روزای فرد رقص و عرق و لامبادا. یاوره همیشه مومن تو برو سفر سلامت. حالا اینکه رئیس جمهور ونزوئلا بود و اینجوری مقدسش کردن، من نگرانم چند روز دیگه این رئیس جمهور روسیه هم بیافته بمیره اینا تو ایران یه امامزاده پوتین درست کنن واسش. این ایده از قبل از سفر جناب آقای دکتر رئیسی به مسکو و دیدارشون با عالی جناب پوتین. عالی جناب؟ این دیگه پاچه خاری گذشته؟ این دیگه داره میلیسه میره بالا سر اصل مطلب. حجاب سخنگوی روسیه در وزارت خارجه ایران حاشیه ساز شد. حاشیه چیه؟ قضیه آدامس جویدن پوتین مگه جلوی پرپکانو یادتون رفته؟ که گفتن از شدت استرس آدامس میخورده. خب اینم نشون میده که سخنگوی وزارت خارجه روسیه در دیدار با مقامات ایرانی انقدر از استرس عرق کرده که مجبور شده هرچی لباس تنشه رو بکنه بریزه دور. سلام از آقای دکتر خطیب زاده. من امروز صبح که داشتم وارد وزارت خارجه میشدم دوستان دم در حراست به بنده گفتن چون آستین کوتاه تنت هست دیگه نمیتونی وارد وزارت خارجه بشی. خوب کردن. نگاه به اون خانم روسی کردی که با مینی جوب میگره تو وزارت خونه؟ اون قضیهش فرق داره. به هر حال آدم تو حیاط خلوت خونش هر جور دوست داره میچرخه دیگه. قدیم گفتن 4 دیواری اختیاری. تفکر هیئتی نداری یا؟ مگه حتما باید تو فیفا دی بازی کنیم؟ روزهای دیگه بازی کنیم. نه روزای دیگه خب تو فیفا بالاخره جور میشه. اصلا ببین باید یه جوری ایرانی فکر کنیم. باید هیئتی باید فکر کنیم. درسته. باید بسیجی فکر کنیم. این کارو که مسئولای از سال‌هاست دارن میکنن دیگه. هیئتی فکر میکنن، خرکی تصمیم میگیرن، گله‌ای هم اجرا میکنن. اصلا اگه غیر از این بود که توی شیرین ملاج بازی‌های فوتبال باید از تلویزیون تیمارستان دنبال می‌کردی، نه اینکه گزارشش هم بکنی تو اون صدا و سیمای خراب شده. خوردنی نیست. هر کنفرانسی توی دنیا ما میریم میخوریم تعجب میکنن. ببینید این پماد کامل همسان، رنگش هم شکلاتی شبیه و کاملا خوردنی. دیگه واسه مایی که خوردن شطور رو به چشم دیدیم که پمادخواری چیزی نیست. البته ما فقط قسمت پماد خوردن توی استودیو رو میبینیم، اون قسمت اسهال گرفتن توی خونه رو فقط خودش و زن و بچه‌ش میبینن. سعی کنید صابون به صورتاتون نزنید، لیف بزنید، لیفتون نخی باشه، هفته 1 بار بیشتر نزنید. بعضی عادت دارن هر روز صورتاشون رو صابون میزنن، اینا همه‌شون صورتاشون خرابه. مسواک نزنید، واکسن نزنید، صابون نزنید، چیز نزنید. طب سنتی هم که با هر نوع زدنی مشکل داره به غیر از زدن حرف مفت. البته خیلی هم فرق نمی‌کنه چون 99% اینایی که پای حرفای این دیوونه میشینن بعید سالی یه بارم همون برن. اینا کلا از صابون هر استفاده‌ای میکنن بجز نظافت شخصی. من همیشه میگن این دختر تنبلا همیشه پوستشون خوبه. تنبلی میکنن، نمیشورن صورتاشونو، صابون نمیزنن، پوستشون بهتره. عین واقعیت. مثلا همین الهام چرخنده در باد، این همه از صبح تا شب قهوه‌ایش میکنن هنوز پوستش سفید و درخشانه. ربات‌های سخنگو هم کم نیستند. حالا پژوهشگران دانشگاه گلاسگو پوستی مصنوعی ساختند که میتواند درد را حس کند. برو بابا، ما هم دستاوردهای زیادی داریم در صنعت رباتیک، منتها از نوع تخماتیک. یعنی خود رباته تعجب پشماش ریخته که چرا اختراعش کردن. به چه کار بردی؟ قشنگ یأس فلسفی از چشاش میباره. من فقط امیدوارم این صنعت در همین مرحله متوقف شه و کار به ساخت ربات‌های ارزشی نرسه که به زودی به جای فیلم پلیس آهنی بعد بریم سینما آخوند آهنی ببینیم. اجازه بدید. نه اجازه بدید. آقای نوبت. یه لحظه اجازه بدید. این نمیشه. آقا اونجا خانه ملت یا کلبه وحشت. من اصلا دیگه غلط بکنم اینا رو تو برنامه مسخره کنم. اینا واسه همدیگه اینجوری قاطی میکنن ما رو یه روز نزدیک ببینن که این زامبیا زنده میخوان بخورن. آقا ما اشتباه کردیم. من از جانب وزیر کشاورزی کود خوردم. عذر میخوام.
غلط کردم، بیجا کردم. شری جان باز جان سلام عزیزم، خوبی؟ سلام سینا جان، خوبی؟ چیه؟ اعتراض دارم سینا جان، من اعتراض دارم. به چی؟ درست مثل اون نماینده مجلس که به شرایط اعتراض داشت، من هم اعتراض دارم به این وضعیت. این چه وضعیتیه؟ چه مشکلی داره؟ چه اتفاقی؟ بعد خرابه، وضعیت خرابه، اعصاب من خورد نکنه. اعتراض دارم. ولم کن. نه عزیزم نه اون نماینده که برای اعتراض شلوارشو در نیاورده بود که. چی؟ نه اون برای کار فقط ولی کلا برای حرف زدن شلوار در نمیارن. برای اعتراض از لحاظ اعتراض کلامی احتیاج به شلوار در آوردن نیست. اون برای مأموریت‌ها و مسئولیت‌های کاریش ممکنه حالا به هر حال دست به کمربند بشه و شلوار برای آبیاری. خواهش میکنم. وگرنه شما برای صحبت کردن میتونید به همون راحتی که ایشون داشتن خانه وحشت میکردن مجلس، میتونید اعتراضاتتون رو بگید. میتونید ولی کسی گوش نمیده. همون جوری که در واقع میشه اون پشت سری نماینده دیدی ویدیوشو، یه بار دیگه ویدیو رو نگاه کنید، یه نفر پشت سرش نشسته داره تلفن حرف میزنه، اون داره خوش جر میده. ببینید. اجازه بدید. نه اجازه بدید. آقای نوبت. یه لحظه اجازه بدید. این نمیشه. طرف اون الان من نمیدونم اون برای خط میشنید تو داری چی میگی یا این عربده هایی نمیذاش اصلا حرفای همدیگه رو میشنیدی. من فکر میکنم مدل این قدیما که وقتی با تلفن حرف میزدیم مامان بابا می اومدن شروع میکردن به فوش دادن ما برای اینکه آبرو جلو رفیقامون نره. نه صدای مامانمه جیغ میزنه، نه آوازش اینجوری میگه بیا شام کثافت بیشه. اینا رو هم گفت همینجوری هر میخندیدیم لفتش میدادیم واسه اینکه نفهم. اینم احتمالاً همونجوری داشته با یکی صحبت می‌کرد یه دفعه این شروع کرد اینم همینجوری آره نه اینجا فیلم پارک جوراسیک اینجا داریم می‌بینی. به نظر من چیزمیز بهترین. من مطمئنم لطف کنیم چیزمیز رو با هم ببینیم. برادر مارکو، برای من از کشورهای دوست و همسایه چه آورده ای؟ شما چند سالتان است خواهر؟ 31 سال. از کشورهای دوست و همسایه برایتان شوهر آوردم. مارکو کجا بوده ای؟ دور دنیا رو میگشتم. خب از دور دنیا برای من چه آورده ای؟ از آمریکا برایتان تحریم، از کره شمالی برایتان آزادی و از ونزوئلا برایتان اقتصاد آوردم. از چین برای من چیزی نیاورده ای؟ چرا؟ بیایید کمی جلوتر. چی شد؟ همین بود دیگر. برایتان از چین ویروس جدید آوردم. دیگر به بچه‌های ماهان زحمت ندهید. مارکو برای من از پرتغال چه آورده ای؟ برایتان بهترین بازیکن جهان را آوردم. دیوید USA. دیوید USA. برادر مارکو برای من از قبرس چه آورده ای؟ هیچی. چرا؟ شما خودتان به اندازه کافی هستین دیگه. چیز دیگری برای من نیاوردی؟ چرا برایتان کارشناس خارجی صدا و سیما هم آوردم. سلام داداش گلم، خیلی مخلصیم به مولا. اما اینکه فارسی حرف میزنه. ببخشید آلتو شیفتش رو یادم رفته بود بزنم. وطنم این شکوه پا بر جا. چیز میزا
افشاری خانم، از سوژه‌یاب و استعدادهای جدید چه خبر؟ استعدادهای جدید که می‌بینید هر هفته مهمون آنلاینمون واقعا یک دختر شاهکار بی‌نظیر با صدای خیلی مخملی و قشنگ، مطمئنم خوشت میاد. دل من سیاس ولی آبی رو خیلی دوست دارم، روزای روشن آفتابی رو خیلی دوست دارم، با هوای تو توی کوچه های دل واپسی، غروب مبهم سرخابی رو خیلی دوست دارم. برم ارتباط برقراره؟ تنها نباشه. با اجازهتون. قربون شما. سلام، حالتون چطوره؟ درود بر شما شادی جان عزیزم و خوش انرژی و آقا سینای عزیز. خیلی خوشبختم که من رو به برنامه جذابتون دعوت کردین، در خدمتم. قربونت برم، خیلی ممنون که شرکت کردی. شکیبا جان، صدات رو از اینستاگرام و از پیجی که داری شنیدم، کلی وایرال شد و توجه ما رو جلب کرد. مطمئنم که مخاطب ها میخوان بیشتر راجع به تو بدونن. یکم از کارات بیشتر برامون بگو. از کی شروع کردی؟ از کی علاقه‌مند شدی به موسیقی و خوانندگی؟ راستش شادی جان، از هر خواننده‌ای بپرسین که از کی شروع کردی، البته کسایی که به صورت ژنتیکی خوانندگی رو دنبال میکنن از وقتی که خودشون رو شناختن دارن میخونن. منم از همون دستم که از وقتی که خودم رو شناختم توی جمعای خانوادگی و اینا میخوندم. ولی خب این که توی اینستاگرام اومدنم و پابلیک شدن کارم راستش از زمانی بود که من 2 سال پیش برادرم رو از دست دادم و دچار یک تروما شدم و به دنبالش پنیک اتک، که خب به دنبال یه چیزی بودم که منو آروم بکنه و تنها چیزی که تونست منو آروم بکنه موزیک و موسیقی بود و این شد که پیجی که داشتم و پابلیک کردم و با دوستان در ارتباط قرار گرفتم و واقعا معجزه کرد و خیلی حالم بهتر شد و تصمیم گرفتم به پیشنهاد دوستان که اوایل به من میگفتن چرا موزیکای خودتو نمیدی، تو چرا همش کاور میخونی، حیفه. این شد که من شروع کردم موزیکای رسمی خودم رو دادن که الان یک ترک منتشر شده دارم و 3 تا هم توی ایران. میخندی تو عشقو به چشم ببینم، دیوونتم همینم، دل به شب موی تو من میزنم عشقم، تو رویامی معجزه ای تو ای با، دیوونتم من ای دا، وصل به تو جون من آخه سر نوشتم. درود به تو، تبریک بهت. واقعا متاسفم از اتفاقی برات افتاد و مطمئنم که موسیقی کمکت کرده. خیلی به اختلالای روحی کمک میکنه موسیقی. حالا این ترک هایی که میگی کی قرار منتشر بشن؟ یک دونشون که منتشر شده به نام رویامی که حالا توی همه پلتفرم ها هستش. 3 تای دیگه حالا کم کم منتشر میشه. البته برای انتشارشون من اگر بتونم یک اسپانسری داشته باشم که خیلی بهتر میتونم پخششون بکنم، ولی به امید خدا تا پایان تیر ماه یک دونشون رو منتشر میکنم که به احتمال زیاد از رادیو جوان پخش بشه. به به، امیدواریم. پس منتظریم. شکیبا جان، امروز چی میخوای برامون اجرا کنی؟ از کاور اجرا میکنی، کاورها یا از اوریجینال ها؟ شادی جان، من اول که شروع کردم به خوندن دوستان میومدن میگفتن وای چقدر صدای شما شبیه مرجانه. یعنی اولین چیزی که گرفتم، کامنتی که گرفتم، گفتم من راستش خیلی خانم مرجان رو نمیشناختم. رفتم ترکاشون رو گوش دادم و تصمیم گرفتم چند تا از ترکاشون رو بخونم. بعد خیلی مورد استقبال قرار گرفت. یعنی بعدش دائم این کامنت خیلی پرتکرار بود. بعدن همه میگفتن چقدر شبیه مرجان، چقدر صدا شبیه مرجانه. این شد که من مشتاق شدم که ترکای ایشون رو بازخوانی بکنم. 3 تا از ترکاشون رو بازخوانی کردن که حالا 2 تاشون رو تقدیم میکنم برای پخش در شبکه خوب شما. خیلی ممنون شکیبا جان. ما منتظریم. پس بشنویم از شکیبا و آهنگ بسیار زیبا و خاطر انگیز از مرجان. خونه خالی، خونه غمگین، خونه سوتو کور بی تو، رنگ خوشبختی عزیزم دیگه از من دور بی تو. مه گرفته کوچه ها رو، اما سایه
رفتی و بی تو دلم پر درده، پاییز قلبم ساکت و سرده، دل که میگفتم محرم با من، کاشکی میدیدی بی تو چه کرده. ای که بشم هم صبح سپیدی، بی تو کویری پیشامم من، ای که برنجام رنگ امیدی، بی تو اسیری در دامم من. بسیار عالی. واقعا ممنون ازش. واقعا آدم شکیبای عزیز دلش حال میاد. آره خیلی. حالا برای مسابقه هم اگر ممکنه اون مسابقه علمی فرهنگی هنری رو بازم دوستان اعتراض دارن و میگن این هنوز به اندازه کافی علمی نیست. میخوام اصلا 9 تا سوال رو همه رو علمی بپرس ببینیم کسی جواب میده. ببینیم این دفعه چیکار میکنیم. حالا یکیش به هر حال یکیش به هر حال سوال علمیه. اجازه بدید. برو بریم. قربونش. یک جعبه شانس دیگه و یک شرکت کننده خوش شانس دیگه. دوست عزیز خودتو معرفی کن. اسمتو بگو. من اصغر هستم، تهران زندگی میکنم ولی بچه اصفهانم. بچه اصفهان. به به خیلی خوشبختم اصغر جان، مرسی که شرکت کردی. خیلی ممنون. سلامت باشید، دستتونم درد نکنه. خواهش میکنم. مرسی، سلامت باشید. فکر میکنی که بیشترین مبلغ پشت کدوم جعبه است؟ والا من یه امروز یه شماره بهم داد، میخوام اون شماره رو امتحان کنم. خب این پس بهش اعتماد داری ها؟ شماره 4 رو میخوای انتخاب کنی؟ آره دیگه 4 امتحان میکنم. خیلی خب اگه 7 میلیون پشت جعبه 4 باشه چیکار میکنی باهاش؟ یه مقدارش خرج ماشینم میکنم، یه مقدارش هم میخوام بدم خانومم که یه خورده خوشحالش کنم. یه خورده بیشتر. بله حتما خیلی هم عالی. خب اصغر جان 3 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن که باز کنیم. امیدوارم کمترین مبالغ توش باشه. 4 رو برات نگه میداریم و ببینیم که پشت 3 جعبه‌ای که تو انتخاب میکنی چی هست. مبالغ از 1000 تومان تا 7 میلیون تومان. امیدوارم که پایین ترین ها رو انتخاب کنی. توکل خدا. شماره 1 رو باز کنیم برای اصغر. بیا همون اول بسم الله. ببین چه کار کردی تو، چه کار کردی. این بدشانسی اون دوستت بود یا بدشانسی خودت؟ نمیدونم. نه این شکار خودم بود. شکار خودت بود. خیلی اب نداره. اب نداره. یه سوال اطلاعات عمومی آخر ازت میپرسم که بهت یه شانس میدم. جعبه بعدی 3 رو هم باز کنیم برای اصغر. 1 میلیون. 1 میلیون. سیامک سرتو ننداز پایین، یه چیزی، یه کمکی آخه. من نمیدونم بیکار نشستی امروز. همش بنده خدا کار دلش سوخت. اصلا من میدونم تقصیر سیامک کار نداره. ببین طرفدار تنها بی خودی طرفدار. یکی دیگه جعبه دیگه این دفعه به شانس سیامک. کمترین باشه. سیامک تو انتخاب. 9 میگه سیامک. قبول داری؟ 9 قبول داریم. 9 رو باز کنیم برای اصغر به شانس 700,000. بازم بعد نه. آفرین، مرسی سیامک، به افتخار سیامک. خوبه دست بزن. هورا خیلی خوب. 100,000 تومان میفروشی جعبتو؟ 500,000 تومان میفروشی جعبتو؟ ادامه بده. آفرین. خب 4 تا جعبه دیگه. اولیش 6 رو باز کنیم لطفاً. آفرین، عالی بود، باریکلا. بعدی داری خوش شانسی. 8 موتور دیر را میفته ولی خوش شانسی. 300,000 تا. 3 میلیون هنوز مونده. 100,000 تا، 30,000 تا و 1000 تا. یکی دیگه، جعبه دیگه. 7 جعبه 7 هم باز کنیم برای آفرین. میگم این دیلی داشتی یه ذره. خب یکی دیگه، یه جعبه دیگه. منم به رقص اومدم از خوششانسی تو.
به نظر شما 1 خوبه یا 5؟ به نظر من 1 که باز کردی 7 میلیون بود. 2 یا 5 مونده دیگه؟ نه 2 یا 5. 2 یا 5. 2 رو باز. 2 رو باز کنیم برای آفرین. اینم شانس من بودا. یادت نره ها، به منم باید یه ذره از این جایزه بده. خیلی خوب. حالا ببین 100,000 تا مونده و 3 میلیون. 1,500,000 میفروشی جعبتو؟ یا اگه دوست داری عوض میخوای بکنی؟ عوض میکنم. عوض میکنی؟ 5 رو برمیدارم. خیلی خوب 5 رو برمیداری. پس 4 رو باز کنیم ببینیم پشت جعبه 4 100. آفرین 3 میلیون. آفرین برنده 3 میلیون شدی. دیگه از سوال نپرسم ها؟ چرا؟ بپرسم؟ خیلی خوب. اگه 7 میلیون رو بده من. 7 میلیون رو میخوای ای شیطون. خیلی خوب. نام‌های دیگه 33 پل. پل جلفا. خب نمیدونی اشکال نداره. نه دیگه نه. خیلی خب پل جلفا قبوله. به افتخارش. دست در نکنه. آفرین. دستتون درد نکنه. خواهش میکنم دست شما درد نکنه. مرسی. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن و خیلی ممنون که شرکت کردی. شما هم اگه میخواین توی جعبه شانس شرکت کنین لطفاً یک شنبه ها توی لینکی که توی استوری میذارم ثبت نام کنین. در ادامه برنامه با ما باشین. درست شد. راکورد تصویر به هم میخوره. درست. آره پروداکشن اصلا به هم میریزه. این لیوان بیاد اینجا. قافیه‌اش هم همینطور. اصلا داغون میشه. مهمون امشب شادی جان. به بگو. مهمون امشب یکی از هنرمندای مورد علاقه خودم، شاعر مورد علاقه خودم و تو فکر کنم. 100%. بزک دوزک آرایش خلیجی، یه پرشه متالیک هویجی. بشرا. بشرا جان چه هیچ وقت درست نمیاد. بشرا آی متنفر از کارهای بیجام. سینا کجا میری عزیز؟ من اینجا. سلام علیکم. انتر و منتر یه تستیم از صبح. قربون تیپ خوشگلت بشین. خب یارو یه چی داد واسه PCR گفت بکنم اینجامو در بیارم. تمام کارهایی که گفتو کردم. گفت که بشین میرم و برمیگردم. بعد اومدش با چهره ملیحی پاسخ تست قاطع و صریحی. محتویات کامل دماغم میگه کووید نیومده سراغم. این یارو بود میگرفت نشانو. خدا بیامرزه میتی کمانو. اونو دیدم چشام یهو درخشید. خلاصه دیر شده شکم ببخشید. بگم از روی اعتقادم من به طرفدارات یه قولی دادم. برنامه قبلی که من اینجا بودم اصلا عوض شد. یه جورایی بودم نه واسطه نه پول و پارتی بازی کنفیکن شد صفحه مجازی. 1500 تا مسیج یه باره از النا و ترگل و ستاره، مهدی و عباس و امیر و سیروس که چی؟ سینا رو از قول من اونجا ببوس. یعنی چه؟ بشین چالی جا عصبی نشو. هموطنامون همه از راه دور. بگم که مأمورم و بنده معذور. تو راه مسیج دادم به شادینا که کار واجبی دارم با سینا. با مدرک و شاهد و مستندات فرستادم با چند تا اسکرین شات. ایشون خودش گفت که رسیدی لندن یه زنگی تکستی بده لطفاً به من. خلاصه بین کارهای جدیدم یه وقتی شد خدمتتون رسیدم. مرسی برای این همه خستگی، برنامه‌های طنز هر هفتگی. حجم پیاما اونقدر زیاده. مرسی واسه این همه عشق ساده. مردم ایران همیشه خونگرم. سینا و شادی دمتون بازم گرم. دمت گرم.
دیگه نشستی همونجا بشین. آره دیگه بشین اونجا. بپرس ببینم سوالاتتو بپرس. من قربونت برم. من چه خبر؟ مرسی قربان. چه کت و شلوار قشنگی. چه عینک باحالی داری. مرسی قربان. یعنی یکی از متفاوت ترین هنرمندانی که همه کارش با هم. همه چی آره. چه خبر؟ تو جزو اولین یه رکورد دیگه هم ثبت کردی. اون موقع که هنوز کرونا نیومده بود تو کرونا گرفتی. آفرین دقیقاً. فکر کنم نفر هشتم بودی تو دنیا کرونا رو گرفتی. آره. دیگه رفتم یه جورایی تا لب مرز مرگو. یعنی واقعا تا اون مرحله برده؟ دستی آره. بعد موقعی بود که آره خیلی‌ها میگفتن که نه مثلا نیست و الکی و فلان و اینا. اون گفتم یا فلان ساده است و ما گرفتیم. یه رکورد دیگه هم زد بشرا. بعد از اینکه تو برنامه ما اومد، یادت اولین باری که اومدی؟ آره. بعدش بیشترین تعداد فالوور رو در یک شبانه روز یک شبانه روز آره 5000 تا شدم 75000 تا 80000 تا یه چیزی لایک داد. همش به خاطر خودت بوده و با حالی خودت و کار فوق العاده نه به خاطر برنامه ما. الان یه غروب میشه. ساعت چند میخوای بری؟ اگر بگم منم میام منو تو خونت میبری؟ خونه ما که اینجا نیست. واسه چی میخوایم بیام؟ واسه من به این بگم آقا شما فال نمیخوان؟ چی گفت بهت؟ فال نخرید؟ از این آدم‌های دراز لابد خودش خوب میدونست آینده‌شو فال نمیخواست. کاروبار چه خبر؟ اوضاع چه خبر تو این کرونا؟ کدوم یکی از کارات کنسل شد؟ چه کارهای متفاوتی انجام دادی؟ اوضاع تو این 2 سال تو این 2 سال خب چیز بود دیگه اجرای زنده ها کنسل بود فعلا. بعد ما داشتیم روی فیلم بلند کار میکردیم که یکی از نویسنده های فیلم هستم و بازیگر نقش اولش هم هستم. تازه فیلم برداریش تموم شده همین 1 هفته پیش. همین خاطر لندن بودم دیگه. اون بین کارهای جدیدم که گفتم یه وقتش خدمتتون رسیدم همین بود. آره دیگه گفتم که تا هستم بیام یه سر دم در خونه‌تون رو در بزنم و یه دیداری تازه خیلی لطف کردی. حالا که الان به عنوان صاحبخونه نشستی بعد نهارم بدی. نهار و شام و اینا امروز با توئه دیگه. من سری قبل اومدم شما صاحبخونه بودین نهار شام. کتلت یاد لطفاً. کتلت. آره کتلت هم دوست داری؟ دستپختت هم خوبه مثل کارهای دیگه؟ مثل چی؟ مثل باقی توانایی‌های دیگه‌ای که داری؟ دیدی چی دیگه مثل نداشت. نه دستپختم خوب نیست. چرا؟ چون به نظرم آدم غذا دوستی میای. دوست دارم بدونم چرا همچین نظری داری. همینجوری احساس میکنم تو چشات میخونم کتلت خیلی دوست داری و شاید مواد غذایی دیگه. خب میتونی بخونی درست‌تر ببینی چه مواد غذایی اینگریدینتس نمک به مقدار کافی. نمک به مقدار کافی تو چشای توئه. آره. تو به نظرت آشپزی هنره؟ چون خیلی آشپزی رو هنر میدونن. تو به نظرت چی؟ نه. الان همه میخوان منو تیکه و پاره. آره الان من میبینم الان تموم شد. من الان دیگه اون زیره که دارن میگن کی گفته و من به نظرم آشپزی یک تکنیکه یه مقدارم هنر حالا ممکن داره. اصلا هنر تعریفش چیه؟ هنره چون شادی دستپختش خوبه ها و خوردم یه بار. آره مرسی. خب ببین آدمای شکمو میگن آشپزی هنره، آدمایی که شکمو نیستن میگن تکنیک. معلوم شد. تو چی فکر می‌کنی؟ میخوای یعنی بگی که من شکمو هم یا نه تو بر اساس اون میخوای تو جوابتو بده من تصمیم گیری بعدیش رو میسپارم به مخاطب. که همون تو دیگه تو چشم من خوندید از کتلت و اینا رفتی پایین. مقاله رو که تو دستپخت شادی هنوز یادت بود این نشون میده آدم من حافظم خیلی خوبه. اون که دیگه از حافظه تو صحبت نکن که یعنی فکر می‌کنم من اصلا ندیدم کسی رو به اندازه تو حافظه داشته باشه. یعنی قصیده و غزل مثلا حفظ میکنه. مردکی مفلس و بیچیز که چون کله مجنون ز خرد جیب وی از پول تهی بود و ز بی پولی بسیار نمیخورد به جز نان کپک خورده و شب با شکم گرسنه نمیخفت. نبودش هوسی جز هوس این که به همراهی بخت از طرفی سور شود جور و خورد سیر غذا. بود به درگاه خدا گرم به تسبیح و دعا هر شب و هر روز که یا رب برسان دعوت سوری ز برایم. چجوری این کارو میکنی؟ چجوری مطمئنی؟ یه ستون غزل چجوری حفظ میکنی واقعا؟ چجوری میتونی؟ خیلی کار سختیه. نوشتن حفظ میشم دیگه. امروز خوب حفظ نبودم برای اینکه یه چند ساعت پیش نوشته بودم میگم می‌خواستم بیام که رفته بودم تست داشتم میدادم داشتم مینوشتم. ولی آره دیگه موقعی که دارم مینویسم ناخودآگاه برای اینکه پروسه نوشتن در واقع طولانیه. همون مثلا انیمیشن شعرایی که مینویسم یه کار 5 دقیقه معمولا بین بگم 4 تا 5 ماه وقت میبره برای نوشتن. 4 تا 5 ماه 4 تا 5 ماه وقت میبره برای اینکه چند لایه از
طنز رو من دوست دارم، برای اینکه یه ذره چیز دارم، مشکل تمرکز دارم، حواسم پرت میشه. برای همین باید خوراک مغزی زیاد داشته باشه. تو که داشتی از دست من ایراد میگرفتی برای غزل و قصیده، تو خودت چجوری تمرکز رو اینجوری داری؟ این تمرکز چجوریه؟ این چه نوع تمرکزیه؟ این سیویله. همون می‌خواستم بگم این تمرکز نبود والا تا اونجایی که من یادمه. بریم یه سر به اتاق فرمان. من الان در این جایگاه نشستم و دارم صحبت می‌کنم. احساس صندلی خوبه بچه‌ها، هر کدومتون دعوت شدید بشینین اینجا. همراه ما باشین، ما بریم و برگردیم. مرسی، اجازه بدید من برگردم رو صندلی خودم. تکیه بر جای بزرگان نتوان زد به گزاف. صندلیه به خاطر اینکه من آدم هایپری هستم، هی باید بچرخم، این ور کنم اون ور بکنم. اینو با چرخ گذاشتن اینجا که من هی بچرخم. هی کارگردان تو گوشم میگه بتمرگین وسط و تکون نخ. من بعد بین این دو تا لیوان باشم، ولی هیچ وقت نیستم. اون جا با خودت در واقع گل گذاشتیم براش. همینجوری من هر جا میرم اینجوریم. بین دو تا لیوان حرکت. بین دو لیوان. این لیوانا هیچی هم توش نیست به خاطر کووید. به خاطر کووید من قبل کووید اومدم توش هیچی نبود. اون موقع هم با کووید ما میدونستیم، تو خودت متوجه نبودی. خب این ماجرای میتو هم فکر میکنم خیلی تو رو اذیت کرد. رنگ به رنگ شد. خیلی ها رو اذیت کرد. خیلی ها رو اذیت کرد. تو یکی از کسایی بودی که فکر میکنم روح و روانت یه مقدار خراشیده شد. درسته، برای اینکه از لحاظ فشار عصبی خیلی زیادی بهم اومد و در مورد کسایی که داشتم حرف می‌زدم، دوستای نزدیکم بودن، آشناهام بودن. خب ناراحت کننده است وقتی می‌خوای بگی که خب این آدم‌ها اطلاع داشتن، من میدونم که اینا اطلاع داشتن و میگی که خب باید انتخاب کنه، ولی یه خط اخلاقیاتی دارم که یا باید پا بذارم روی اون، یه کلاه شرعی سرش بذارم، یا اینکه حالا خب فشار روانی زیادی رو متحمل شدم، علاوه بر اینکه یه بیماری خودایمنی هم دارم و چشم چپم 3 ساله که نابینا شده، یعنی از دست دادم چشم چپم، بینایی چشم چپم. و خب دیپرشن خیلی شدید داشتم. بعد یه دفعه یه روز ظهر احساس کردم که پای چپم بی‌حس شده و فکر کردم که اتک دومو داشتم. بعد زنگ زدم به خواهرم، تنها هم بودم، خواهرم از سر کار اومد و سریع رفتیم ER رو. بعد خوشبختانه اتک دوم نبود، برگشت حس پا، ولی خب یه تومور پیدا کردن روی نخاعم. ای بابا. و گفتن که خب حالا این باید ببینیمش، باید واچش کنیم که بزرگ نشه، برای اینکه جاش بد بود. بعد دیگه من خیلی از لحاظ روانی نمیتونستم اینو هندل بکنم، خیلی زیر فشار روانی بودم و فقط میخواستم یه جوری بزنم بیرون. یه دوست خیلی خوبی دارم به نام شاهرخ مرتضوی. اونا توی سفر بودن، با موتور داشتن اروپا رو میگشتن. بعد من زنگ زدم گفتم که من میخوام جوین شم به شما. بعد راه افتادم و هواپیما سوار شدم. من دیدم استوریا شد. با موتورم رفتی. آره. واقعا رو ترک موتور. آره یه بشرا چی شد؟ آره من یه دفعه گفتم چون ما یه مهمون داشتیم که موتور سوار حرفه‌ای بود، بعد من گفتم این نیست، این اون نیست، ولی به همون اندازه داره موتور سواری میکنه. کل چقدر چند تا شهر رو چند تا از رومانی رفتیم، چند تا کشور رفتیم، از رومانی و بعد دوبروونیک خیلی جالب بود، توی کرواسی رفتیم، بعد از کرواسی رفتیم آلبانی، از آلبانی رفتیم یونان، از یونان رفتیم ترکیه، از ترکیه رفتیم بلغارستان، همه با موتور. یعنی یک جا رو هم شما مثلا قطار یا اتوبوس هواپیما نگید؟ یه تیکه خب باید که با کشتی، یعنی موتور رو میبریم توی کشتی و میریم دیگه. یه تیکه که برای چیز بود یونان، ولی آره دیگه مثلا یه با میسادیم از مرز و میسادیم پاسپورت. تو خودت هم پشت نه. یعنی به خدا اگه فکر کنی من پشت اون نه تو فقط ترک بودی. همسفری رفتی. آره بعد یاد گرفتم ببین مثلا کلاب موتور سوارا و اینا یه چیزی دارن که خودش مثلا تو جاده ای که از اون برمی که موتور سوار حرفه‌ای ان و اینا یه اینجوری به هم میکنن دستشون. آره یه مثلا سلام موتور سواری. من تازه یاد گرفته بودم اول مثلا موتور خوشحال بعد کم کم دیگه حرفه‌ای شده بودم، خیلی لطیف. چون میدونی که تو
ایران هم دارن، ولی خب مثلا به هم علامت میدن که مثلا پلیس هست. آره اینجا هم فکر کنم هست یه چیزایی. همین کارا داشتن شاید میکردن، تو فکر می‌کردی بای بای دارن میکنن. نه آقا یه چیز جالب دیدم توی این که میگی یه چیزی اول آدم یه چیز فکر میکنه بعد یه چیز دیگه است. تو یونان وارد شدیم، بعد یه چیزای کوچولویی بود. من فکر کردم که با چه خوشگل، مثلا صندوق پست، مثلا خوشگل شکل، بعضی شبیه مسجد بود، بعضی شبیه کلیسا بود، کوچولو بعد پر تو جاده. گفتم وای چه قشنگه، مثلا اینا شبیه لونه کفتره، نمیدونم شبیه چی. بعد گفتم وای خوشگل، اینا چی اینا. بعد از اینکه پرسیدیم گفتن اینا هر کی تو جاده مرده تصادف کرد مرده از اینا ساختن. بعد دیگه وحشتناک شده بود، یعنی اون صحنه رو می‌دیدم احساس می‌کردم که چقدر اینجا ناامنه، چون پر بود. موتور سواری که خیلی خطرناکه، ولی آره موتور سواری خطرناکه، ولی چقدر تاثیر داشت تو این موتور سواری دور اروپا گشتن؟ خودم یا دیگه به خاطر حال و روز داغون شد باز. چند وقت بود این سفر؟ یکی دو ماه بود؟ نه یکی دو ماه نبود. پس چرا یکی دو ماه 4 هفته تقریبا. یکی دو خب دیگه بالاخره باید داره یه چیز رفته با تاش و در تو با دوربین. حالا حال روزت چطوره؟ خوب. بهتری؟ دپرشن دارم، با الان دارو میخورم، با دکتر صحبت میکنم و اکتیوم. یعنی میخوام ببینم اون سفر چقدر تاثیر گذاشت رود. خیلی خوب، خیلی تاثیر داشت، خیلی زیاد، برای اینکه یه حالتی بود که دیگه من به فایت دپرشنم افتاده بود به دقیقه یعنی باید به دقیقه خودم حل میدادم. ولی خیلی، یعنی انقدر پیام‌های محبت آمیز از مردم ایران همیشه، میدونی یه چیز انقدر این عشق قشنگه که میگیرم، پیامایی که میگیرم. مثلا یه خانم برام خوند ای شرقی غمگین و مثلا با صدای خودش خوند، بعد تهش میگه دوست دارم بشرا. مثلا یه کسی از اون ور کره زمین که من اصلا ندیدمش هیچ وقت، میدونی این محبته. یا یه مثلا بچه‌شون برای من پیام میفرسته میگه مثلا خاله بشرا من میرم مثلا کفش دوزک رو نگاه میکنم دوست دارم، الان اومدم مثلا موزه قطار با بابام، مثلا فیلم بچه‌هاشون رو میفرستن، صداشون رو میفرستن، خود مثلا دخترها، تینیجرها، زنا، مثلا خیلیاشون گفتن مرسی از اینکه صحبت کردیم. مردا خیلیا گفتن ما نمیدونستیم مثلا آزار جنسی چی میتونه باشه، چه تأثیری داره، چقدر میتونه آزاردهنده باشه این کاری که برای ما مثلا فان بوده یا هر چیزی. خب از اون سمت وقتی که آدم میبینه که خب این رنجی که اضافه شده به رنج خودش یه تأثیر مثبتی داشته برای یه آدمایی که میتونه این رشد کنه، اینم باز گفتی چی؟ این رشد کردنه. آره ولی حضورت، موفقیتت، تلاشت، پشتکارت، فرصتی که این عشقو بگیرم، میدونی این حجم از عشقو بگیرم در زندگی، فکر میکنم خیلی خوشبختیه، خیلی خوشبختیه. بسیار مرسی. و شما واقعا چیز بودین دیگه، مؤثر بودین درش. ممنون. دمت گرم. خیلی هم حال دادی که دوباره اومدی مهمون ما شدی و هر بار هم که ببینیمت بازم برای ما کمه. من واقعا دوست دارم کارهاتو، فوق‌العاده است، همونطوری که مردم دوستت دارن ما هم دوستت داریم و برات آرزوی سلامتی میکنیم و کارهای باحالتر و بهتر. مرسی. این دفعه که اومدی یه کتلت هم برای ما درست کن در کنار. آره باشه، ولی اینجا مثلا اگه بذاری اینجا مثلا این چیز میکنم خیار شور و فلان و اینا که دیگه سلف سرویس باشه، بچه‌ها بیان همینجا. من واسهشون ساندویچ درست میکنم، تو کتلت رو درست کن برده بیار، من خودم ساندویچ رو درست میکنم. من درست میکنم، من واسهتون ساندویچ رو برنامه بعدی راجع به هم، ولی کتلتشو تو میاری. کتلتشو من. ولی یه قولی هم داده بودی، چه قولی؟ گفتی میزنیم میرقصیم. آره این راست میگه، حرفای ناراحت کننده رو دیگه بس کنیم. راست میگه، یه موزیک شاد بزنین با هم برقصیم. برو بریم.
اینا بلدی؟ اینو حالا اینو که بلدی اصلا رقص فراموش کردم. داشتم به بچهای فرانسوی یاد میدادم اینو بزنن. نه این چیه؟ این یه تکنیک خیلی خاصی بود. اینجوری میکنه بعد اینجوری میکنه. خودش یه تکنیکه دیگه به هر حال. مگه نه؟ به افتخار قربون همگی. مرسی. دمتون گرم بچه‌ها. خب شادی خانم، مهمون هنرمند امشب که قراره برامون اجرا کنه کیه؟ مهمون امشب گلازین عزیز اومد استودیو افتخار داد. آره، یکی از آهنگای اعتراضی اجتماعیشو میخونه این دفعه برامون به اسم جرم من در رابطه با زنان. بسیار عالی، بشنویم با هم. همه اونا که براشون همه کس بودم و هستم، از همون روز تولد دست و پای منو بستم. مادر و خواهر و دختر یا به عنوان همسر، نقش من زیاده اما حق من کمتر و کمتر. نفسم گرفته از غم، بغض من چه بیامانه، جرمم اینه یه زنم من توی خاور میانه. نفسم گرفته از غم، بغض من چه بیامانه، جرمم اینه یه زنم من توی خاور میانه. کسی که قلب بزرگش این همه ظلم و حریفه، با کدوم شعور و منطق تو بهش گفتی ضعیفه؟ توی این همه حصار و وسط این همه تهدید، روح مغرور من هرگز دست تسلیم و نبوسید. نفسم گرفته از غم، بغض من چه بیامانه، جرمم اینه یه زنم من توی خاور میانه. نفسم گرفته از غم، بغض من چه بیامانه، جرمم اینه یه زنم من توی خاور میانه. با تموم خستگی ها غیر ممکنه ببازم، من همونم که میتونم دنیا رو از نو بسازم. من همونم که میتونم دنیا رو از نو بسازم. مرسی گلازین. ممنون. چه مهمون بارون بود برنامه امشب. چه مهمونایی باحال و هنرمندی. دمتون گرم، چه حالی کردید امشب. و اگر برنامه رو دوست دارین به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست.
کانال یوتیوب من با ویدیوهای پشت صحنه، زیر صحنه، اونور صحنه، پشت مو، پشت دکو، تمام اینها رو اونجا میتونید ببینید. پست مربوط به برنامه رو شری جان توی پیجش و بنده توی پیجم میذارم. نظرتون رو بفرمایید دیگه میل خودتونه و اعتراض نداریم. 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 بچه‌ها میگه نداریم. نداریم.